سلام و عرض ادب خدمت دوستان و عزیزان تریدر. رضا هستم با بخش سوم از آموزش استراتژی 0 پاس کردن چالش های پراپ ستاپ SLH در خدمتتون هستم. توی این جلسه با همدیگه به 0 نحوه ورود به معامله بر اساس این ستاپ رو قرار کار کنیم و یاد بگیریم. بعد از این جلسه یه جلسه پرسش و پاسخ و نکات هم خواهیم داشت، چون حالا بعد از آموزش ستاپ دوستان درگیر حالا نکات و پرسشی خواهند بود که انشاءالله توی جلسه 4 هم به همون سوالات خواهیم پرداخت. بدون معطلی میریم سراغ ستاپ. حالا ستاپ 0 و اون چک لیست و پلنی که ما داریم من داخل گروه تلگرام به اشتراک میذارم. خب میتونید از اونجا دانلودش کنید و فایل های ژورنال ماه ژانویه و این ماه رو هم آپلود میکنم داخل گروه تلگرام. میتونید از اونجا دانلودش کنید و داشته باشید. توی این جلسه میخوام حتما یک کاغذ خودکار کنار دستتون داشته باشید تا مفاهیم رو و نکاتی که گفته میشه رو یادداشت کنید و کنارتون داشته باشید حین معامله. خب بدون معطلی بریم من شماتیک ستاپ رو براتون عرض کنم. ببینید دوستان، ستاپ ما بر اساس یعنی جزء ستاپ ترند محور، خب یعنی ادامه دهنده و در جهت روند خواهد بود. ما این ستاپ جزء ستاپ ریورسال یا خلاف روند نیستش. تایم فریمی هم که کار میکنیم نقطه ورود هامون توی تایم فریم 5 دقیقه ورود میزنیم و ساختار و بررسی اون آرایه ها، حالا FVG اوردر بلاک و اینا، حالا زیاد درگیر پیدا کردن اوردر بلاک نخواهیم بود، ولی صرفا تایم ساختارمون تایم فریم 15 دقیقه هستش. یعنی موقع کار کردن باید یه تایم 5 دقیقه داشته باشید، یه تایم 15 دقیقه. حالا در جلوتر یه اندیکاتور هم بهتون معرفی میکنم که کارتون رو راه میندازه. اون حالا به قول معروف زیاد درگیر تایم فریم و پیدا کردن FVG و شکست ساختار اینا نباشید. خب شماتیک کلی این ستاپ به این شکله که عرض کردم ترند محور هستش. ببینید زمانی که توی مارکت ما یک روندی رو داریم، حالا یا روند صعودی یا روند نزولی، طبق مفاهیمی که جلسه پیش گفتیم، مفاهیم پریمیوم، دیسکانت و FVG، نقدینگی های بای ساید و سیل ساید، حالا با اون دانش میخوام اگر جلسه دوم رو ندیدید حتما ببینید، بعد بیا ستاپ رو ببینید تا درگیر سوالات حالا سوالات یا حالا اون گنگی نباشید. خب توی تایم فریم 5 دقیقه فرض کنید ما یه ساختار داریم. ما توی تایم فریم 5 دقیقه منتظر شکست ساختار اکسترنال میشیم، نه اینترنال. ساختار اکسترنال توی تایم فریم 5 دقیقه. حالا ساختار اکسترنال با اینترنال چه تفاوتی داره؟ فرض کنید این تایم فریم 5 دقیقه هستش. خب وقتی که قیمت یه همچین حرکتی داره، خب فرض کنید به این شکل، ما به این سوینگ های و سوینگ لو خب میگیم ساختار خارجی، و به این حرکاتی که و به این سوینگ هایی که داخل یک بازه حالا کف، به اصطلاح کف ماژور و سقف ماژور اتفاق میفته، بهش میگیم ساختار داخلی. ما با شکست اینا اصلا کار نداریم، با شکست ساختار داخلی وارد پوزیشن نمیشیم، منتظر میمونیم که ساختار خارجی یا همون کف و سقف ماژورهای ما شکسته بشه و ما بر اساس قوانینی که جلوتر بهتون میگم وارد معامله میشیم. چند تا چک لیست داریم، تا زمانی که اون نکات توی چک لیست همشون تیک نخورده باشه، حتی یه دونش، ما وارد معامله نمیشیم. خب تا اینجا داشته باشید. پس ما توی تایم فریم 5 دقیقه منتظر شکست ساختار خارجی میمونیم. خب فرض کنیم اینجا
یه شکست ساختار خارجی، حالا BOS یا چنج آف کاراکتر یا مارکت استراکچر شیفت رخ داده. ما میاییم خب این روندی که باعث شکست ساختار شده از ابتدا تا انتهاش با استفاده از ابزار فیبوناچی انتخاب میکنیم. حالا شاید سوال باشه آقا ما از کجا بفهمیم که اصلاح شروع شده؟ خب این شاید مثلا از اینجا بر نگرده یا مثلا یکم بیشتر بره بالا، این خب از اینجا برگرده. تا زمانی که اصلاح شروع نشده ما با فیبوناچی همراه هستیم، میریم. حالا گفتم تا جلوتر میگم تا چه زمانی یک روند رو بررسی میکنیم و چه زمان کلا بیخیال میشیم. خب حالا فرض کنید این به همین شکل باشه. این از این. وقتی که توی تایم فریم 5 دقیقه این شکست، خب ما سویچ میکنیم تایم فریم 15 دقیقه و این لگی که باعث شکست شده FVG های تایم فریم 15 رو مشخص میکنیم. احتمالا ما FVG داشته باشیم توی این ناحیه، یه FVG داشته باشیم توی این ناحیه و FVG داشته باشیم توی این ناحیه. خب ما با کدوم FVG ها کار داریم؟ با FVG های محدوده دیسکانت. محدوده دیسکانت کجا شد؟ اینجا محدوده دیسکانت. از اینجا تا اینجا محدوده که قیمت منصفانه هستش برای ورود زدن و اینجا محدوده پریمیوم ما هستش، یعنی قیمت گرونه برای ورود، خب منصفانه نیستش. ما با آرایه های اینجا کار نداریم. مثلا شاید اکثر اوقات میبینین که قیمت میاد به یک آرایه توی ناحیه پریمیوم احترام قائل میشه و حالا باعث شکست ساختار میشه. خب ورود نداده برای ما مهم نیستش. گفتم طبق ستاپ برای ما مهم این دوتا FVG هستش. خب این از این. پس ما میام FVG های تایم فریم 15 توی این لگ مشخص میکنیم. مثلا این لگ خب موقعی که قیمت برگشت دو تا نکته رو مد نظر قرار میدیم. خب نکته اول اینه که ریسک بریوارد ما بخونه، جفت و جور بشه. توی این ستاپ حتی اگر ریسک بریوارد تا اولین سقف یا اولین کف یا به قول معروف اولین بای ساید نقدینگی یا سل ساید نقدینگی باید حتی اگر 1 به 2 رو بخونه. استاپمون کجاست؟ توی تایم فریم 5 دقیقه زیر توی پوزیشن های بای زیر کندلی که کاملا خارج از محدوده FVG باشه. حالا من روی چارت هم برای شما مثال میزنم. الان میبینی که تموم اون چک لیست اوکیه. ما آرایمون داخل دیسکانت 5 دقیقه شکست خارجی رخ داده، قیمت اومده نقطه ورود ما و ریسک بریواردمون هم با اولین صف خب تارگت مثلا 1 به 5 1 به 4 رو میده. پس اوکی ما ورود میزنیم. این هم حالا من این فایل رو داخل گروه تلگرام هم به اشتراک میذارم، میتونید داشته باشید. این کلا قوانین و چک لیست ورود به معامله هستش. ابتدا در تایم فریم 5 دقیقه منتظریم تا شکست ساختار رخ بده، شکست ساختار خارجی. سپس FVG های تایم 15 که با اون لگی که باعث شکست شده رو مشخص میکنیم. خب منتظر میمونیم که اون روند اصلاح شروع بشه و اصلاح بده و اون FVG هایی که توی ناحیه دیسکانت هستش برای ما قابل معامله و ارزنده هستش. ما میتونیم روی اونا حساب باز کنیم. تارگتمون اولین محدوده سقف یا کف همون بای ساید لیکویدیتی یا سل ساید لیکویدیتی. استاپ لاس هم آخرین کندل خارج از محدوده FVG توی تایم فریم 5 دقیقه. حالا این تبصره رو داشته باشید، روی مثال ها بهش میپردازیم. خب این شد کلا شماتیک ستاپ. میریم روی چارت. مثلا این الان لایو بازاره. خب امروز 14 فوریه جمعه ساعت 8:40 تقریبا. خب چه چیزی اتفاق افتاد؟ اینجا ما یک شکست ساختار خارجی داریم.
حالا اگر نمیتونید تشخیص بدین که شکست ساختار خارجی کدومه داخلی کدومه، خب میتونید از یه اندیکاتور که اسمش اسمارت مانی کانسپت هستش استفاده کنید. مثلا نیازی نیست مثلا ساختار رو تحلیل کنید. اسمارت مانی کانسپت توسعه دهنده لوکس الگو، اینو اد میکنید روی چارت، میاد روی تنظیماتش، تموم تیک ها رو ور میدارید. خب این مثلا نوشته شو اینترنال، اینو ببینید، این مثلا این کف ها رو میبینید، اینا شکست داخلی هستش نه خارجی. گفتم ما توی این ستا با شکست های داخلی کار نداریم. تیک همش رو ور میدارید، یه دونه این تیک شو سوینگ استراکچر یا همون استراکچر خارجی هستش اکسترنال، تیک اینو میزنید. موقعی که شکست ساختاری توی چارت اتفاق میفته براتون، میتونید راحت بدون تحلیل داشته باشید. خب میریم توی تایم فریم 5 دقیقه لایو مارکت. خب میبینیم که ما حالا قبلش این BOS سعودی رو من مثال بزنم. ببینید اینجا ما یک BOS شکست ساختار خارجی داریم. خب ما فیبو رو از اولین موقعی که اون کندلی که شکست ساختار میده میندازیم. خب میریم تایم 15 دقیقه میشه این لگ. FVG های این لگ رو برای خودمون مشخص میکنیم. ببینیم مثلا FVG داریم یا نه. خب اینجا یک FVG داریم که پر شده. FVG نباید پر بشه. خب ما توی این لگ اصلا FVG نداریم. بعد میریم بالاتر تا اینجا. خب توی تایم فریم 15 همچنان FVG توی این لگ شکست ساختار سعودی ما FVG نداریم که ورود بزنیم. خب پس این ورود کلا بیخیالش میشیم، تموم شد. منتظر میمونیم حالا یک BOS دیگه بده بره بالا تا اون لگ رو بررسی کنیم، یا منتظر بمونیم که حالا چنج آف کاراکتر نزولی شکل بگیره. الان اینجا چنج آف کاراکتر نزولی داریم. فرض کنید اینجا هستیم، اصلا اینجا رو نمیدیم. با این کندل که اولین بار باعث شکست شدن ساختار خارجی شده، یه فیبو میندازیم از منشأ حرکت تا شکست ساختار. خب تا اینجا ما میایم FVG های این ناحیه توی تایم فریم 15 رو در میاریم. خب ما اینجا یه FVG داریم درسته که پر شده، قبل از شکست شدن پر شده، این به درد ما نمیخوره. خب بالاتر ما هیچ FVG بازم توی این ناحیه نداریم، یه دونه FVG داریم، اونم این ناحیه هستش. خب که کجا میفته؟ میفته توی ناحیه پریمیوم، به درد ما نمیخوره. اصلا قیمت برگشته، این FVG رو دیده. خب این FVG رو دیده و ریخته. اصلا گفتم ما کاری نداریم، جزء ستاپمون نیست. طبق بک تستی که من توی یک سال و نیم از این ستاپ داشتم، محدوده و آرایه و FVG هایی که توی محدوده پریمیوم به ما ورود میدن، بیش از 70% استاپ میزنن. حالا این یه دونه دوتا شاید مثلا توی 10 تا معامله دوتاش اینجوری از ناحیه 33 درصد فیبو برگرده. خب ما کاری نداریم گفتم. خب پس ما ورود نداریم. دوباره این تایم 5 دقیقه ما میایم اینجا. خب همچنان FVG نداریم. دوباره این لگ زده میشه برای ما. خب این تایم 15. خب ما اینجا یه FVG داریم درسته؟ ما توی تایم 15 یه FVG داریم. آخرین جایی هم که این قیمت روند رفته، من گفتم تا جایی که روند میره ما هم با فیبو ادامه میدیم. حالا کی کلا دست میکشیم از این روند دور میشه برامون دیگه، اون برگشته و ورود زدن برامون معتبر نمیشه، اونم میگم جلوتر که چه زمانی کلا بیخیال ورود میشیم. الان این از اینجا برگرده اینجا، ما توی این ناحیه ورود میزنیم. خب ورود به چه شکل خواهد بود؟ ورودمون از سر FVG خواهد بود. خب استاپ لاسمون پشت توی تایم فریم 5 دقیقه، استاپ لاسمون پشت کندل 5 دقیقه که هیچ تماس و برخوردی
هیچ تماس و برخوردی با ناحیه FVG 15 دقیقه نداشته باشه. خب کدوم FVG میشه؟ کدوم کندل میشه؟ این کندل نه، این کندل کلا روی ناحیه FVG هستش، این کندل خب نه، ولی این کندل، خب این کندل اصلا هیچ تماسی با FVG ما نداره. استاپلاس پشت کندل، حالا بر حسب بروکرتون 2 پیپ 3 پیپ هر چقدر اسپرد دارید اسپرد رو لحاظ میکنید، یکم بالاترش استاپلاس رو قرار میدید. حالا به فرض مثال این از اینجا برگرده، خب یعنی اولین کف شما میشه اینجا. خب تارگتتون کجا میشه؟ تارگتتون میشه اینجا. اینجا چیه؟ اینجا سیل ساید لیکویدیتیه، یعنی یه سری افراد اینجا بای زدن، استاپشون پشت اینجاست. اینجا سیل ساید لیکویدیتیه. ما تارگتمون استاپ تریدرهای آماتور هستش به قول معروف. این از این. خب استاپ لاسمون تارگتمون حداقل 1/2 رو میده. بله میده. پس این ورود برای ما معتبره. بحث دوم، چه زمانی ما قرار وارد معامله بشیم؟ ببینید دوستان، و با چه نمادی؟ خب نماد معاملاتی که کار میکنیم طلا هستش. من روی طلا کار کردم با این ستاپ. خب و چون بنیان این ستاپ نقدینگی هستش، خب میتونید توی تموم مارکت ها ازش استفاده کنید. کریپتوکارنسی، جفت ارزها، یورو یو اس دی، پوند، نفت، هر نمادی. فقط من میگم من به جز طلا روی نمادهای دیگه بک تست ندارم. اگر میخواید این ستاپ رو روی یورو یو اس دی کار کنید، برید بک تستش رو بگیرید. حداقل 6 ماه بک تستش رو گرفتید، دیدید مثلا یه 6 ماه برآیندش بالای 50-60%، خب میتونید روش حساب باز کنید، میتونید استفاده کنید روی اون همون جفت ارز. آموزش و معاملات من فقط روی طلا هستش. تمام. این از این موضوع. تایم معاملاتیمون شروع سشن لندن تا پایان سشن لندن. این به این معنی نیستش که ما از ساعت 10:30-11 که سشن لندن شروع میشه تا ساعت 8 شب بشینیم پشت چارت. نه، معنیش این نیستش. معنیش اینه که شما ساعت 10 صبح، خب فرض کنید امروز جمعه ساعت 10 صبح میشینید پشت چارت. خب اینجا نشستی پشت چارت، میبینید که آقا ساعت 10:05 10:15 شکست ساختار دارید. میاد این لگ رو بررسی میکنید، میبینید FVG دارید. خب FVG ها رو مشخص میکنید، یکم مونده به FVG ها الرت میذارید، هشدار میذارید. خب میرید پی زندگیتون. حالا اون هشدارتون روی گوشی فعال باشه، اگر حالا از سیستم و کامپیوترتون دور هستین، که وقتی حالا قیمت رسید به اون محدوده بدونید که قیمت داره برمیگرده به نقطه ورود شما. بیاید حالا بشینه پشت چارت، بررسی کنید، چک لیست اوکی شد، وارد معامله بشید. خب الان فرض کنید من برم یه مثال بزنم. این ستاپ مثلا ساعت 22:20 بوده، این مال 17:30 بوده. خب اینجا رو داشته باشید. الان مثلا ساعت اینجا 10 صبح. خب این 10 صبح شما اینجا رو دارید، میاد میشینید پشت چارت، میبینید خب یه BOS سعودی دارید. خب یه فیبو میندازید از منشأ. خب حالا گاهن ببینید فیبو انداختن و پیدا کردن اون نواحی بستگی به چند تا مورد داره. خب من اون نکات رو توی جلسه بعدی جمع‌بندی میکنم میگم. الان اینجا ما میتونیم فیبو رو از اینجا هم داشته باشیم. چرا؟ چون لگی که ساخته، لگ پرقدرتی که ساخته از این منشأ، از این حوالی بوده که باعث شکست شدن شده. اینجا رو مثلا در نظر داشته باشید. اینجا مثلا میتونید از اینجا فیبو بندازید. خب اینو باید بیشتر تمرین کنید، ولی حالا برای شروع از همون منشأ کفایت میکنه. خب ساعت 10 صبح اینجا هستید،
فیبو رو میندازید، میگید تایم فریم 15، این FVG های تایم 15 رو مشخص میکنید برای خودتون. FVG های unmitigated یعنی مصرف نشده. ما این FVG رو داریم. خب حالا FVG شاید مثلا تو اینجا یک نوک بزنه، مثلا 5% نفوذ کنه بره، ما میگیریم، مشکلی نیستش. ولی مثلا اینجا رو ببین، گاه هم میبینی که مثلا توی خود دل روند این FVG پر میشه. مثلا اینجا رو میبینید موقعی که روند رو ساخته همینجا پر شده دیگه، کاملش پر شده تقریبا. اینو دیگه در نظر نمیگیریم ما. خب یه دونه اینجا FVG داریم، یه این FVG هست خب که اینم پر شده تو دل روند، کار نداریم مجدد باشه. یه دونه اینجا FVG داریم، این از این. خب دیگه FVG دیگه ای من کلا نمیبینم توی مارکت، همینه. اوکی. خب الان اینجا سر FVG اول، حالا این نکته رو هم داشته باشید، اگه توی محدوده دیسکانت ما 2 تا 3 تا به این ترتیب FVG داشته باشیم، از همون FVG اول ورود میزنیم. وقتی که ورود اولمون تارگت شد تا سقف بای ساید لیکویدیتی، حالا فرض کنیم اینجا مثلا میخواستیم ورودمون رو ست کنیم، خب تارگتمون کجا میشد؟ استاپمون تارگت که مشخصه، استاپ کجا میشد؟ اینو میکشید کلا پایین، عقب‌تر. خب کندل گفتیم کندل 5 دقیقه خارج از هیچ تماسی با FVG نداشته باشه. این کندل با FVG تماس داره، پس پشت این نمیشه. این کندل اصلا، این کندل هم بالای FVG اوکی نیستش، میایم پایین تر. این کندل خب برای ما حکم جای سیف رو داره، جای امن رو داره. استاپ پشت اینجا معتبره، حالا با لحاظ اسپرت همینجا. حالا تا سقف ریسک ریوارد 1/2 میخونه، بله بیشتر از 1/2 میخونه. میبینید که قیمت اومده با فاصله تقریبا 6 پی پی. حالا اسپرت رو لحاظ کنیم 2 پیپ، با فاصله 4.5-4 پی پی معامله رو کلا فعال نکرد. حالا اگر فعال میکرد یه تارگت مثلا ریسک ریوارد 1/3.5 رو داشتید. ساعت 17:15 سشن نیویورک ورودتون بود، ساعت 22:15 تارگتتون بود. ما ورود هامون بین ساعت 10-11 صبح تا ساعت 8 شبه، ولی اگه معاملتون باز موند، استاپ یا تارگت فعلا مشخص نشد، میتونه معاملتون باز باشه تا فردا، تا سشن بعدی، مشکلی نیستش. ولی ورود هامون بین ساعت 10-11 صبح تا 7-8 شب هستش. حالا اگر میخواید بعد خارج از این بازه زمانی ورود بزنید، برید بک تستش رو بگیرید، ببینید مثلا تو سشن آسیا اگه ورود بزنید برایندش به چه شکله. اگر برایند مثبت بود، خب فول تایم ترید میتونید هم سشن آسیا، هم لندن، هم نیویورک رو ورود بزنید. این از این مورد. بریم مثال های بیشتر. خب اینجا ساعت چند بوده؟ ساعت 14 طبق ستاره ما هستش. شما فرض کن ساعت 10 اومدی پشت چارت نشستی، خب اینجا رو داری، یعنی نه ساختار صعودی شکسته نه نزولی. خب این محدوده میاد ساختار اون سوینگ های و سوینگ لوی خارجیت رو مشخص میکنی، میگه آقا این بالاترین سقف منه، سقف ماژور، و اینم کف ماژور منه. یه دونه اینجا الرت میذاری، یه دونه اینجا. هر موقع قیمت هر کدومو شکست برمیگردی پشت چارت. ساعت 14 الرت هشدار فعال شده و اومدی پشت چارت، میبینی که یه چنج آف کاراکتر نزولی داری. خیلی هم عالی. من این خطا رو پاک کنم توی تایم فریم 15.
بریم نواحی FVG رو رسم کنیم. خب توی تایم، البته اون 15 بود داره. خب اینجا میبینید که ما توی تایم فریم 5 دقیقه یه BOS داریم. ساعت 14 اتفاق افتاده. همینجا طبق ستاپ از منشأ حرکت تا اولین کندلی که باعث شکست ساختار شده یه فیبو میندازیم. در مرحله اول ما لایو مارکت اینجا هستیم. کندل بعدی رو نمیدونیم مارکت میخواد تا کجا روندش بره. ما نمیدونیم که قیمت از چه تایمی میخواد اصلاحش رو شروع کنه برگرده بالاتر. خب پس اینو داشته باشید. بریم این محدوده FVG هاش رو در بیاریم. میشه اینجا. خب FVG که آن میتیگیتد باشه، این FVG مصرف شده، این FVG هم آره مصرف شده. ما هیچ FVG نداریم اینجا. خب با روند میریم. آیا FVG داریم؟ بله FVG داریم. خب این FVG که توی تایم 15 دقیقه مشخص کردیم، توی 5 دقیقه میخوام ورود بزنیم. آیا این FVG معتبره برای ورود؟ طبق ستاپ معتبر نیست، ولی اگه ورود میزدین یه مثاله یه مثاله. استاپ میشد پشت این کندل، تارگت میشد اولین نقدینگی کف، سل ساید لیکویدیتی. خب جفت و جور میشه؟ خب جفت و جور نمیشه. ما از کجا بدونیم میخواد این لگ رو بزنه، این اسپایک رو بزنه؟ ما طبق ستاپ گفتیم اولین کفی که قیمت اصلاح کرده برگشته، ما اولین تارگتمون همونجاست. حالا توی این ستاپ ما 3 تا تارگت داریم که اونم میگم بهتون توی مثال های بعدی. حالا اگه ورود میزدید یه ریسک ریوارد مثلا 5 رو تقریبا میگرفتید، ولی خب دور از این اصلا ستاپ ورود نداده برای ما. FVG مون مال ناحیه پریمیوم بود. خب پس این ورودم اجازه نداشتیم. میام اینجا ساعت 18 توی سشن نیویورک یه تغییر ساختار داریم. میام تایم فریم از منشأ فیبو میندازیم تا اینجا. میام این FVG ها رو مشخص میکنیم. خب یه FVG تمیز توی این ناحیه داریم که بیشتر حجم FVG افتاده ناحیه دیسکانت، پس برای ما معتبر. برمیگردیم تایم 5 دقیقه، منتظر میشیم که حالا این برگرده. خب میبینیم که بر نگشت، ورود رو نزد. خب قیمت یه دونه هم رفت بالا رو زد، پس ما فیبو رو میندازیم بالا. میام دوباره اگه FVG این ناحیه داشته باشه رسم میکنیم که یه دونه FVG توی این ناحیه ما توی تایم 15 ساخته برام. آیا این FVG برای ما قابل معامله هستش؟ فرض کنید اینجا هستیم. خب رسیدیم اینجا 2 تا FVG داریم. اگه پر ریسک عمل کنید میتونید مثلا اینجا ورود داشته باشید که کلا ورود هم نداد. سر این FVG میبینید یه واکنش داده قیمت توی لایو مارکتینگ. حالا نمیدونم احتمال اینا بشکنه بیاد پایین، کار ندارم، ولی قیمت همیشه به لیکویدیتی و FVG ها واکنش نشون میده. ما توی این ستاپ اصلا با اوردر بلاک ها کار نداریم. من با اوردر بلاک ها کلا کار نمی کنم. این از این موضوع. خب ورود نداشتیم. بریم اینجا. ببین توی تایم 5 دقیقه خب یک شکست ساختار داشتیم. حالا برای سشن آسیاس من مثالش رو میزنم. این از این. میام کلا این FVG های تایم 15 رو مشخص میکنم تو دل این روند.
که اینم فکر کنم آره مثال قبلی بود. یه مثالی که حالا خودم ورود داشتم اونو مثال بزنم. خب ساعت اینجا چند بود؟ ساعت 10:20. خب فرض کن ساعت 10 اومدی نشستی پشت چارت، سوینگ های و سوینگ لو و سوینگ های رو مشخص میکنی، یه آلرت میذاری. قیمت که رسید آلرت میزنه، میای پشت چارت، نیاز نیست پشت چارت بشینی. خب اینجا یه شکست ساختار میده بهت، از منشأ یه فیبو میندازی، از اینجا هم میتونی بندازی چون باعث شده اسپایک بزنه، حرکت شارپی رو داشتیم. میام محدوده های FVG تایم 15 این ناحیه رو مشخص میکنم. کجا بود؟ این ناحیه. خب ما توی تایم 15 یه دونه این FVG رو داریم، یه دونه هم این FVG رو داریم که این FVG بیش از 70% افتاده محدوده پریمیوم، ما باش کار نداریم ولی ورود نداده. خب میاد پایین تر تا اینجا. خب الان توی این ناحیه ما یه FVG توی این ناحیه داریم، خب یه FVG هم این ناحیه داریم. برمیگردیم تایم 5 دقیقه. الان اینجا هستیم منتظریم قیمت برگرده ورود بزنیم. این FVG ما اولین ورودمونه. خب قبل از اینکه مارکت برسه بهش یه ریسک به ریوارد رو چک میکنه، میگیم آقا ما سر این FVG ورود بزنیم استاپمون میخواد کجا باشه. گفتیم تایم فریم 5 دقیقه، گفتیم تایم فریم 5 دقیقه، کندل 5 دقیقه که هیچ تماسی با FVG 15 نداشته باشه. خب این کندل تماس داره، این خب میذاریم پشت این کندل یکم بالاترش. تارگتمون کجاست؟ تارگتمون اولین نقدینگی کف SSL. آیا ریسک به ریوارد 1/2 برای ما جفت و جور میشه؟ خب نمیشه، پس این ورود برای ما معتبر نیستش، ما ورود نمیزنیم. این FVG فیل میشه که میبینید اگه ورود میزدید استاپتون میخورد با نوک. خب میایم اینو بررسی میکنیم، میگیم اگه با این FVG ورود بزنیم استاپمون میخواد کجا باشه. استاپ پشت کندلی که هیچ تماسی با FVG نداره، میشه این کندل یکم بالاترش. تارگت کجاست؟ اولین نقدینگی SSL، میشه اینجا. خب آیا ریسک به ریواردمون میخونه؟ بله 1/4، خیلی هم فوق العاده. ورود میزنیم، تارگتمون اینه. خب ما توی این ستاپ 3 تا تارگت داریم. تارگت اول کف یا سقفه، سل ساید لیکویدیتی، بای ساید لیکویدیتی. خب این تارگت اول. تارگت دوممون کجاست؟ تارگت دوم اندازه کل لگمونه. یه ترند لاین برمیداری از منشأی که فیبو انداختی تا کف فیبو انتخاب میکنی، میای میذاری جایی که قیمت تا آخرین اصلاحش که شروع شده رفته میذاری اونجا. این میشه تارگت دومت، میشه اینجا. این میشه تارگت دومت. خب تارگت نهاییت کجاست؟ تارگت نهاییت 2 برابر لگ فیبوناچیته، یعنی اینو که انتخاب کردی خب یه دونه کپی میکنی میندازی پایینش. تارگت نهاییت میشه اینجا که ما معمولا با تارگت نهایی کار نداریم. خیلی سخت میشه که بره مثلا تارگت نهایی رو بده. میده شاید مثلا توی یه جوی از مارکت باشیم که مثلا حرکات خیلی شارپ باشه، مثلا الان طلا که مثلا سقف همچنان داره سقف میزنه، یعنی
اون جابجایی و اعتیار کندل ها بالاست. میتونیم مثلا تارگت سوم رو هم ازش مثلا انتظار داشته باشیم. ولی ما و حتی خود شما، خود من که 1 سال 1.5 سال با این ستاپ کار میکنم، همون تارگت اول، خب تارگت اول معامله‌ام رو کامل میبندم. حالا خودمونون دیگه واقعا موندن پای معامله‌ای که مثلا ریسک وارده 7 و 8 بده، واقعا کار هر کسی نیستش. درسته ستاپ میده، خب مهم نیست، مهم روان تریدره. ما توی تارگت اول خارج میشیم. این از این نکته. خب پس انواع تارگت رو هم فهمیدیم، ورودها و جایی که استاپ میذاریم و تارگت هم مشخص شد. شماتیک رو هم بهتون توضیح دادم. یه دونه هم اینجا رو بررسی کنیم. فکر کنم اینجا یه استاپ داشتیم. اینجا ساعت چند بود؟ ساعت 17:50. شکست ساختار داشتیم. بریم تایم 15. خب ما اینجا یه FVG داریم توی تایم 15. ساعت چند اومده فعال کرده؟ ساعت 19:30. ببینیم ورود میداده بهمون. خب این FVG ما تایم 5 دقیقه. خب ببینیم ریسک به ریوارد میخونه. من فیبو رو پاک کنم. خب اگه ورود سر این FVG باشه، خب استاپمون میشه پشت این ببینید اصولیش اینه که پشت این کندل باشه، خب که هیچ تماسی با FVG نداره. این خودش حالا یه نوکی زده به FVG. حالا ما اگه اینو هم در نظر میگرفتیم، ببینید تا اولین سقف اصلا ریسک به ریوارد نمیخوند، برای ما ورود نمیداد که مثلا وارد بشیم. با اینکه مثلا اینجا رو ببینید واکنش FVG اومده نوک زده، مثلا یه دونه همین ناحیه رو فست اسکلپی وارد می شدید، خب با پشت این کندل استاپش 74 پیپ بهتون سود میداد. خب ولی اینو در نظر نگیرید، کلا این ستاپ برای ما اینجا نقطه ورود نمیداد. اون چک لیستی که قرار بود توی ریسک به ریوارد تیک بخوره تیک نمیخوره. آقا ریسک به ریوارد 1 به 2 حداقل نمیخونه. خیلی دقیقه این ستاپ. من این چیزایی که حالا میگم، اون قوانینی که براش وضع کردم، مثلا همین یه مورد که ریسک به ریوارد باید حتی اگر 2 بخونه، بر اساس بک تست ها براش در نظر گرفتم این قوانین رو. یعنی از این قوانین ساده رد نشید. میبینید چقدر دقیق، مثلا چون ریسک به ریوارد 1 به 2 نخونده، اگه ورود میزدیم مثلا استاپ میخوردید. خب تایم ویدیومون 38 دقیقه، خیلی طولانی شد. تا اینجا کفایت میکنه. خب ویدیو رو کامل ببینید. هر سوال پرسشی چیزی بود یا زیر همین پست کامنت بذارید، من پاسخ میدم، یا میتونید داخل گروه تلگرام مطرحش کنید. امروز جمعه هستش، تا 1 شنبه مارکت تعطیله، میتونید تا 1 شنبه تمرین کنید، بک تست بزنید روی چارت، روی نماد طلا، تموم اون اشکالات پرسش هاتون در بیاد تا دوشنبه من پاسخگو باشم. انشالله هفته بعد اگر موقعیت معاملاتی طبق این ستاپ بود، من بهتون توی گروه تلگرام یا اینستا قبل از اینکه ستاپ تشکیل بشه بهتون اطلاع میدم، اطلاع رسانی میکنم تا با همدیگه یه لایو ترید هم با این ستاپ داشته باشیم تا قلق کار بیاد دستتون. خب تا اینجا کفایت میکنه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید واقع بوده باشه. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.